رتل القرآن ترتيلا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وقال خاتمة المحققين أبو الخير شمس الدين محمد بن الجزري الشافعي رحمه الله تعالى في طيبة النشر: ويقرأ القرآن بالتحقيق مع حدر وتدوير، وكل متبع مع حسن صوت بلحون العربي، مرتلا مجودا بالعربي، والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضار نهایت عزیز و بیننده های محترم، اینک به توفیق الله سبحانه و تعالی درس امروز خود را از باب تطبیقی و عملی اول که عبارت از باب معرفت الحروف التي تألف منها الكلام و عللها، در 42 صفحه گذشته پیرامون تربیه قاری صحبت کردیم که قاری چی مواصفات را داشته باشه. اما امروز از نقطه آغازین ما که تطبیق عملی الرعایه، کتاب بسیار قیم مکی بن ابی طالب قیسی است که حروف را و علتهایش را مخارجش را یعنی از کل نواحی بحث میکنه انشاءالله تعالی، از نواحی مختلف. باب معرفت الحروف. وی را فراموش نکنیم که همیش وقتی که یک موضوع را شروع میکنیم به عنوان باب میبینیم. فهم عنوان 50% فهم را برات میرسانانه. یعنی گفت که باب معرفت الحروف التي تألف منها الكلام و عللها، ای باب از در معرفت حروفی که از این ساخته میشه و کلام و علتهایش. باز تکرار میکنم، این باب است در معرفت حروف، او حروفی که از او کلام تألیف میشه. مؤلف را چرا مؤلف میگه؟ یعنی یؤلف کلامه، بخاطری که موضوعات مختلف را التهام میبخشه، یعنی یک جایش میکنه او را چی میگن؟ مؤلف. مثل که مصنف میگه یصنف کلامه، یعنی به خط در میاره، تصنیفش میکنه، باز میگن که فلان مصنفی کتاب است، فلان مؤلفی کتاب است. یعنی باب گفت که باب معرفت الحروف، شناخت اونمو حروفی که از او چی میشه؟ کلام ساخته میشه و علتهایش را بیان میکنه. قال رحمه الله: الحروف التي تألف منها الكلام 29 حرفا. گفت که کلام او حروفی که از او کلام ساخته میشه چند حرف است؟ 29 حرف. یعنی به اتفاق آرای علما حروف چندان است؟ حروف ابجدی همزه با تا ثا تا آخر که میریم 29 حرف. در بعض روایات مثل امام مبرد و بعض هم میگن که 28 حرف، اما او قول شاذ است فلا یقاس علیه. قول قوی که حروف عددش چندان است؟ 29. و هی حروف همزه با تا ثا. و یک زبرتن بگیم که در الف میگن الف با غلط است. الف همیش ساکن است، ما قبلش چی میخواه؟ فتحه. میگیم همزه با، اما جایگزین همزه شده، الف مشهور شده. در الف با تای ابجدی که میبینیم میگیم لام الف نیم، خودم هم گفتم که الف با، چرا که مشهور شده، اما در اصلش همزه باست، به خاطری که الف ساکن است و عربی به ساکن شروع نمیشه. احسن الله الیکم. و شهرتها تغنی عن ذکرها. شهرت حروف دیگه ما را
بینیاز میسازد ذکرش، به خاطر کلگی با یه آشنایی داره. یعنی وقتی یک طفل نو از جدید آغاز به سخن میکنه، بر از او اول ما حروف را یاد میدیم. و یک چیزی بسیار مهم که شما فیما بعد به حیث اساتذه مشایخ که انشاءالله تعالی شما مسئول هستی که امانت را به حق به اهلش برسانانی. در تعلیم قرآن کریم سه گپ بسیار دقیق متوجه باشی. وقتی که یک طفل را شما میخوایی که برش قرآن را یاد بدی، سه نقطه اساسی و مهم را شما در نظر بگیری. الا و هی اولا عزیزایم، شاگرد را با شکل و نام حرف آشنا بسازی. شاگرد را با شکل و نام حرف آشنا بسازی. وقتی که یک طفل یا یک شاگرد نو شروع، نو آغاز حرف را شناخت، شکل حرف شناخت، متعاقبا حرکات را برش به معرفی بگیری. اونها را با حرکات، با فتحه و ضمه و کسره و سکون آشنا بسازی. برش بگی که فتحه را بخاطر فتحه لانک تفتح فمک، دهن باز کو. ضمه را بخاطر لانک تضم شفتیک، لبها را گول کو. و کسره را بخاطر کسره لانک تکسر فکک. این اشعه پایانی نیست، ایرا پایانی انشاءالله طول پویگی کنه پویگی چه په انگلیسی کې وایم. احسن الله الیکم. دیگه در کسره حرف لبها داخل نیست که بعض هم میگن که ریا یا بیل کردی، غلط هست. فقط متعلق به علاشای پایانی است. پایین میگیم که بی، مثال فتح هست میگیم با بو دمه بی بی، لبهای ما خو بی این طرف نرفت. بی و اب وقتی که ساکن باشه بب. فهمیده شد؟ وقتی که این مرحله را برش یاد داده، این مرحله نقطه سومش روابط را برش یاد بده. جنگ، از جنگ استفاده نکنی که از جنگ خاطره های خوش نداریم. فهمیده شد؟ مؤمن که می باشه لین می باشه، بسیار نرم. دیگه ضرور نیست که در آموزش قرآن کریم جنگ یاد بگیریم. قرآن ما را نرم آموخته میکنه، نرم تربیه میکنه. روابط بگو دو نوع رب داریم. اگر خود حرف حرکت داشت حرکت میتیم، ما بعد ساکن بود اینمی متحرک را به ساکن چی میتیم؟ رب میتیم. ربط دوم ما وقتی که حرف شد داشته باشه، متحرک را به مشدد چی میتیم؟ رب میتیم. به خاطری که هر جایی که شد داشت حرف با هم که ادغام صورت گرفته، اولش ساکن بود دومش متحرک، به این اساس وقتی که این سه نقطه را به شاگرد یاد دادی، دیگه روان قرآن میخونه. ضرور نیست که بید ضربن، بید ضربین، بید پیشمون ماها آدهی تیر میشه. کجا بود جایی چیز آوردی چیزی نه، اینطوری نشه. این سه نقطه اساسی را سرش کار بکنی، خلاص دیگه باید خود کفا شود در این سه بخش. ضرور نیست که ما ضیاع وقت بکنیم. وقت، الوقت كالسيف ان لم تقطعه يقطعك. وقت مثل شمشیر است، اگر قطعش نکردی تو را قطع میکنه. در انگلیسی میگه the time is gold. از گلد هم بالاتر است. میگه که تایم طلاست. من میگم نه، حقا گفته که الوقت كالسيف، مثل شمشیر است. ان لم تقطعه يقطعك. اگر تو قطعش نکردی تو را قطع میکنه. این حروف را شناختیم 29 حرف. و قد اضیف الى ذلك احرف مستعمله. دیگه حروفی که دری استعمال میشه او هم اضافه میشه. و احرف اخرى قلیله الاستعمال. دیگه حروفی که استعمالش کم است. ما حروف معانی داریم، مثال در لغت عربی میگیم با و تا و کاف و لام و واو منذ مدخلا رب حاشا من عدا فی انعلا حتی الى. ای اسم را چی میته؟ زیر میته. حروف نصب داره، این ولن، پس کی، اذن، انچان، حرف مستقبل، انچان حرفی چطور است؟ این ولن، پس کی، اذن، انچان حرف معتبر. نصب مستقبل کنن، این جمله دائم اقتضا. ببینید تراث لغت دری ما فارسی چقدر علما خدمات ارزنده را تقدیم کرده بودن برای اهل قرآن و کسایی که خواستار آموزش علوم اسلامی هستن. یعنی را ما بسیار تقریبا کودک بودیم که را حفظ کرده بودیم، ولی تا حال
اونا کار میتا. مثال تستطیعوست نه در عربی، لنا که داخل کردیم لن تستطیع، آخرش نصب میتا. یعنی قواعد است و ما در صفت قاری مکمل و شریف خواندیم که یک قاری مکمل و شریف کسی است که با اعراب قرآن کریم آشنایی داشته باشه. اینطور کورانه تلقی و مشافهه نکنه از یک کسی که فقط شنیده باشه و چند وقت که بالایش میگذره، چنانچه که مکی گفت لم یلبث طویلا فقد ینسى او یضیع الاعراب. شاید بسیار وقت کم بالایش بگذره، یک وقت ببینی که فراموش کرد، به خاطری که اصل و اساس و اصولش ضعیف است. فهمیده شد انشاءالله. وسترى ذلك في باب بعد هذا الباب ان شاء الله. میگه زود است که بعد از این باب تو ببینی. و این کتاب بسیار مهم است. کتاب مکی بن ابی طالب خش الرعایه، این کتابی است که ان شاء الله تعالی که شما را به مراد میرساند، کل ما را باذن الله تعالی. وإنما سمي كل واحد أو كل واحد من هذه 29 على اختلاف ألفاظها حرفا. هر کدام این 29 حرف به اختلاف الفاظش، یعنی نطقشان فرق میکنه، نامهایشان، این کلش حرف مسمى شده. چی مسمى شده؟ حرف. چرا؟ لأنه طرف للكلمة، بخاطر که یک طرف کلمه است. طرف شيء ای آخره. ما در اصطلاحات یومی خود میگم یک طرف شو، یعنی در یک گوشه سرک استاد شو، یک طرف. فهمیده شد؟ دیگه بخاطر از همین حرف را طرف شیء میگه، بخاطر که در یک طرف کلمه قرار میگه، یا در اخیرش یا در اولش و یا در وسط، در یک بخشش قرار میگیره، و می خاطر میگن که حرف. خب گفت که و طرف کل شیء حرفه من اوله و من آخره. طرف کل شیء، طرف هر چیز، حرف از اولش و آخرش. مثال در اولش هم حروف است، در آخرش هم. به خاطر میگن که حرف. ولذلك كان اقل اصول عدد حروف الاسماء والافعال 3. به خاطر کمترین اصول عدد اسماء و افعال 3 دانه بود. طرفان و وسط، دو طرف، اول و اخیر و وسط، یعنی اول و اخیر و وسط. مثلا ما میگم فعل، نه فعل، یک طرف شام فا آمده، دیگه طرف چی آمده؟ لام، و در وسطش چی آمده؟ عین. یعنی طرفان و وسط، دو طرف و یک وسط. احسنتم. ولذلك كان اقل اصول عدد الحروف الاسماء والافعال 3، طرفان وسط. وكذلك الحروف العوامل، حروف عوامل که در بنی کلمه تغییرات میاره در اواخرش. مثال میگم جاء زید، رأیت زیدا، مررت بزید. مثال میگم الله على كل شيء قدیر. وقتی که این را داخل کردیم میگم ان الله. فهمیده شد؟ مثال میگم و کان الله غفورا رحیما. نه این مثال میگم که اسم این چی میگیره؟ نصب و خبر چی میگیره؟ رفع. این مثلا الله غفور رحیم است. نه وقتی که این را داخل کردیم میگم ان الله غفور رحیم و کان الله غفورا رحیما. دیدی تغییرات را؟ وكذلك الحروف العوامل سميت حروفا لانها وصله. میگه حروف به خاطر حرف مسمى شده، به خاطری که وصله است، یعنی کلمه را به کلمه وصل میده. بین الاسم والفعل، یعنی یک رابط یا وصله که بین اسم و فعل است. فهي طرف لكل واحد منهما، یعنی یک گوشه و یک طرف هر کدام از این هاست. آخر الاول و اول الثانی، آخر کلمه اول و اول کلمه دوم، یعنی حروف است که ربط میته. به همین خاطر یکی از اساسات وقف و ابتدا می است که بین معطوف و معطوف الیه وقف نشوه. یعنی از جمله جاهایی که بین مبتدا و خبر، بین فاعل و مفعول، بین مضاف و مضاف الیه، بین صفت و موصوف، بین معطوف و معطوف الیه، باید چیز وقف کنش، باید یک دست خوانده شوه. این از اساسات معرفت و وقف ابتداست که انشاءالله تعالی میاد. خب بين الاسم طرف لكن آخر الأول وأول الثاني. وطرف الشيء حداه من أوله ومن آخره، يعني طرف الشيء يعني محد أندازيش از اولش تا آخرش. ومنه قوله تعالى
و از این قول الله سبحانه و تعالی و اقیم الصلاة، نماز را برپا بتان، طرفی النهار ای اوله و آخر. طرفی النهار است، او که اضافه شده است نونش حذف شده. طرفی النهار یعنی دو طرفه، اول روز و اخیرش، که اول روز چی میشه؟ بعد از شب صبح میشه نه؟ و آخرش بارک الله فیکم. و اقیم الصلاة طرفی النهار و زلفا من اللیل، فراموش نکو. باز میگه که ان الحسنات یذهبن السیئات، یعنی نیکی بدی را چی میکنه؟ از بین، مثل که تخت پاک بگیریم تو پاک کنی یک چیز را نه. ذلک ذکرى للذاکرین، یک تذکر است برای کی؟ برای کی؟ بذاکرا، کسی که و ذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین. بارک الله فیکم. فهذه 29 أو 20 الحروف المذكورة، فهذه 29 الحروف المذكورة عظيمة القدر، يعني جایگاهش بسیار بلند است. جلیلة الخطر، یعنی بزرگ است رفت آمدش در ذهن. مثلا میگه لم یخطر ببال احد، در عربی میگه که چیزی که در فکر کسی نگشته باشه. یعنی اینجا میگه که جلیلة الخطری، یعنی از روی جایگاه و منزل در ذهن یک انسان خطور از این حروف که رفت آمدش بسیار بلند مرتبه است. وقتی که ما یک برنامه را میخوایم که تطبیق بکنم، یا سخن بگویم، یا زبان را یا میگه که دهن را بگشاییم به خاطر سخن گفتن، من مجبور هستم که این حروف را در ذهن خود یک لفه و دوران بدم که من چی گفته رایستم. به خاطر رسول الله میگه که من کان یؤمن بالله والیوم الآخر، بار تکرار میگن فلیکن خیرا او لیصمت، یک چیزی خوبه میگی بگو، نگو قرار خاموش باش. و میخواد جلیلة الخطر، یعنی که در ذهن انسان اونم جایگاه و رفت آمدش عظیم القدر است، مکانتش بسیار بزرگ است. لأن بها، چرا جایگاهش بزرگ است؟ لأن بها، بینمی حروف الله سبحانه افهمنا الله کتبه کلها، کل کتابایش را با واسطه اینمی حروف بر ما به معرفی گرفته است. عظیم القدر، جایگاه بزرگ داره جلیلة القدر. لأن بها افهمنا الله کتبه کلها و بها یعرف التوحید و یفهم بها و بها یعرف التوحید. وقتی که حروف نباشه توحید را میفهمی، یعنی وحدانیت الله را زمین میشن. ما چه رقم قل هو الله احد را بخوانم با واسطه اینمی حروف؟ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. لان بها فهمنا الله كتبه كلها وبها يعرف التوحيد ويفهم وبها افتتح الله عامه السور. کل صورت ها را چی کرده؟ الله با واسطه اینمی حروف بر ما به معرفی گرفته است. ما وقتی که تلاوت میکنیم خب حرف را نطق میکنیم. سوره را چرا سوره میگه؟ گفتم براتون که در عربی 4 دیوالی را چی میگه؟ سور. در یک جایی که موانع ایجاد میشه یا سیم خاردار یا پنجره گرفته میشه، این را میگن سور در عربی. سوره را چرا سوره میگه؟ به خاطری که آیات ها و کلمات و حروف قرآنی را در داخل خود چی داده؟ یک سوره جای داده. مثل که یک 4 دیوالی در داخل خود بعضی چیزها را در بر میگیره، اینمونطور یک سوره در داخل خود آیات ها و کلمات و حروف را جای به جای ساخته است. به خاطر سوره را چی میگن؟ سوره. به خاطری که یک 4 دیوالی از بینمی آیات. مثال سوره بقره چند آیات؟ 280 چند؟ اینمی 286 آیات چی کرده؟ در داخل خود احاطه کرده. این را سوره میگن. فهمیدی؟ بارك الله فيكم. وبها أقسم، بينما حروف قسم يتكذا لا أقسم بهذا البلد فلا أقسم بمواقع نجوم. وبها نزلت أسماؤه وصفاته، أسماء وصفات الله بحروف. وبها قامت حجة الله على خلق، حجة الله سبحانه وتعالى بالای خلقش چی شده؟ استاده شده است. بینمی قامت الحجه بین حروف. و بها تعقل الاشیاء، اشیاء را به میفهم. وقتی که حروف نباشه من چه رقم چیزا را بفهمم؟ و تفهم الفرائض والاحکام، فرائض و احکام را من میفهم به حروف. ما میخوانم که الله میگه واقیم الصلاة و آتوا الزکاة، پیشتر گفت واقیم الصلاة طرفی النهار. الله میگه و تلک حدود الله فلا تعتدوها. این فرائض و حد و حدود را من بین حروف میشناسم.
و غیر ذلك من شرفها كثير لا يحصى. شرف بسیار بزرگ داره که حال نمیشه که ما حصر و حساب بکنیم. و اعلم بدن انه يكون كل حرف منها ساکنا و متحرکا الا الالف. بفهمی اصول مازویج آغاز میشه. شما با اصول لغت عربی، با اصول تجوید در این کتاب ان شاء الله تعالی آشنا میشه. میگه که واعلم بدان که انه يكون كل حرف منها ساکنا و متحرکا الا الالف. هر حرف از این 29 حرف یا ساکن می باشه یا چی می باشه؟ متحرک، یا زبر یا زیر یا پیش داره. الا الالف، مگر الف، بخاطر که الف فانها لا تكون الا ساکنه ابدا. الف همیش ساکن می باشه. ولا تكون الا زائده، نمی باشه مگر زائد. الا ان تكون منقلبه من حروف آخر، که از دیگه حروف یعنی منقلب شده باشه. فتكون اصلی نحو قام وكال و سأل و هي صوت هوایی، یعنی صوت چیست؟ هوایی است، بخاطر که مخرج نداره. ابن جزری گفت که فالف الجوف و اختاها و هي حروف مد للهواء تنتهی. حروف هوایی چرا میگه؟ که مخرج محدد نداره، مخرجش تقدیری است. در جوف گم است. من میگم نو صداش هی ها، فهمیده شد؟ للهوای تنتهی، یعنی هر جا که هوا انتها پیدا میکنه مخرج ازی هم در موجه انتها پیدا میکنه. یخرج من هواء الحلق متصلا بهواء الفم. هوای حلق متصل به هوای دهن. لا يعتمد على مخرج معین، مخرج معین نداره. و هي اخفى الحروف، یعنی ضعیف ترین حروف است. ولذلك سميت بالحروف الهوائي، بحروف هوایی مسمى شد. چرا؟ لانه يهوى في الفم حتى يتصل بالحلق. میگه گم میشه. گم میشه در چی؟ در حلق، تا که در داخل جوف دهن تا که به حلق برسه. به مخاطر یکم تا میگه هوا و حواس نفس که میگه نه، یعنی هوا یعنی یک گم شده رفته در چیزایی که اصل موضوعش نیست، در او خود گم کرده است. یعنی بخش عبادت را کلش همان در رفته در هوا و حواس نفس که میگن، جای رفته که او بر از این مناسب نیست. احسنتم. وكل الحروف تتغير الحركة التي قبلها فتكون ضاما او فتحا او كسرا الا الالف. هر حرکت ما قبلش حروفات تغییر میکنه. زبر زیر پیش الا الف فانها لا يكون ما قبلها الا مفتوحا ابدا. همیش الف ساکن از ما قبلش فتحه. و واو ساکنه فانها لا يكون قبلها کسره. و واو ساکن می باشه ما قبلش کسره نمی باشه. والياء الساکنه لا يكون قبلها ضمه. یا ساکنه ما قبلش ضمه نمی باشه. فهمیده شد؟ فقط چه رقم است؟ الف همیشه ساکن است ما قبلش چی می باشه؟ واو ساکن میشه ما قبلش، یا ساکن ما قبلش. اینی حروف مد شد. واو ساکن ما قبلش فتحه میه مثل صای و خوف. یا ساکن ما قبلش فتحه میه مثل صیف. این را با چی میگن؟ لین. آفرین. و یکون قبلها غیر ذلك من الحرکات. دیگه حرکات می باشه. و کل الحروف المذکورة لها صورة تعرف في الخط. میگه هر حرف برای خود عکس و صورت داره، فوتوگرافی یک صورت داره که با او ما اینا میشناسیم. یعرف الحرف بها اصطلاحا متفقا علیه. به مو اصطلاحی که متفق علیه بین علما است. مثال میگیم با اینطور نوشته میشه و حرف با و اینی نامش است، اینی شکلش متفق علیه است، بالایش یا نیست؟ هر جایی که بری اونم قصص. وكل حرف لا سنة في الخط. يعرف الحرف أو يعرف بها الحرف بها اصطلاحا متفقا عليه. اصطلاح متفق عليه. لا تتغير تلك الصورة إلا الهمزة. يزي حروف إنمي شكل اساسات هر حرف کس اینمی تغییر نمیکنه مگر همزه. مگر چی؟ فانها لا صورت لها تعرف بها. خود همزه صورت نداره، یک شکل نداره که ما ایرا بشنه. و انما یستعار لها صورت غیرها. دیگه صورت برش آورده میشه. چی معنی؟ فمره یستعار لها صورت الالف. یعنی مره استعاره میشه. استعاره یک معنی یک چیزی رو که بیاری دیگه چیز به او تشبیه بتیشه. این استعاره میگه. مثال ما همزه شکل نداره، میرم واو و میارم چی میکنم؟ سر حرف واو همزه را رسم میکنم، یا سر حرف یا همزه. مثل قالوا تالله تفتأ تذكر یوسف. تفتأ اینجا واو از بالاش اگر استاد سمی مثلا تفتأ، اما امام حمزه باز استاد میگه تفتأ. و ایتاء ذی القربا. حفظ که استاد میشه و ایتاء. صحیح شد؟ اما ورش اجا حمزه در یک وجهش استاد میشه و ایتای. دیگه گپ اساسی است که هر حرف به خود شکل داره، اصطلاح داره که تغییر نمیکنه مگر چی؟ همزه. همزه
یک دفعه صورت واو برش آورده میشه، یک دفعه بالای یا، یک دفعه بالای الف. به می خاطر و انما یستعار سوره فمره یستعار له سوره الالف، یک دفعه سوره الف آورد، و مره سوره الواو، یک دفعه واو، و مره سوره الیا، یک دفعه سوره یا را برش میاره، و مره لا یکون لها سوره، یک دفعه هیچ سورت نداره. فهمیده شد؟ و انما لم تكن لها سوره كسائر الحروف، و انما لم تكن لها سوره كسائر الحروف، نبود برش عکس صورت مثل دیگه حروف، لان الهمزه حرف ثقيل، همزه که حرف ثقيل است، فغيرته العرب لثقله، یعنی عرب ها را تغییر داده به خاطر چی؟ ثقل و گرانگی ازی. و تصرفت فيه ما لم تتصرف في غيره من الحروف، چنان تصرف کرد این تغییر داد این همزه را که دیگه حروف اینقدر تغییرات نیاوردین. اینا امام حمزه کوفی وقتی که بالای حمزه میگه اذا قرأت لحمزه فلا تقف له ولا حمزه، وقتی که به حمزه خواندی به حمزه استاد نشو. مثلا قال الملا استاد میشه قال الملا، اقرا استاد میشه اقرا. فهمیده شد؟ مثال در روایت حفص عن عاصم اعجمی دون 4 قرائت آمده است. ابن عمر میخوانه از روایت هشام اعجمی و عربی. چی؟ اعجمی. حمزه و کسایی و شعبه اعجمی به 2 حمزه. قالون و ابو عمرو اینا تسهیل مع الادخال میکنه اعجمی. دیگه قراء ورش و حفص و ابن کثیر یا چی میکنن؟ تسهیل دوم میکنه اعجمی. چطور؟ اعجمی. من میفهم که اغلب تی تسهیل یاد نداری، به خاطر شما تلقی مشافهه نکردی. استادای هم کس که شما از گرفتی بیچاره دیگه هم تا حد و چیزی بودین که من بخاطر تلاش داریم باید مسند شوی، امانت است، باید به حق برسه. فهمیده شد؟ بارک الله فیکم. فاتت به على 7 اوجه، میگه 7 با 7 وجه، به 7 قسم آمده مستعمله فی القرآن و الکلام، در قرآن کریم و در سخن همزه به 7 وجه تغییرات درش آمده. و جاءت محققتا، مثال بیشتر گفتم که انذرتهم، و مخففا مثل انذرتهم، و مبدلا انذرتهم در روایت ورش بغیره، و ملقى حرکته على ما قبل قد افلح الانسان الاخره، و محذوفا مثال حذفش میکنه بیخی امرار همزه، مثال میگه همزه استاد میشه میگه الدعاء، مثل السما هیچ همزه نیست. انتم اشد خلقا ام السما، ام السما. فلما لم تثبت الهمزه في كلام العرب على لفظ حرف واحد كما ثبتت كل الحروف، ثابت نیست در یک حالت مثل دیگه حروف. دیگه حروف ثابت است، یک حالت به خود داره. فهمیده شد؟ دون سوء. ولم يكن لها صورة ثابتة في الخط غير مختلفة كما لم تثبت هي في اللفظ على سنن واحدة، چنانچه که میگه مثل دیگه حروف یک حالت به خود نداره. و انما استعیر لها سورة الالف والیا والیا، یک دفعه سورت الف برش آورده شده، یک دفعه از واو و یک دفعه از یا، دون سورة غیرها من الحروف. دیگه و دون سورة غیرها من الحروف، دیگه سورت های دیگه حروف برش آورده نشده است. لأن الهمزه مواخیه لهن، بخاطر که همزه که از برادری داره به او خاطر. فهمیده شد؟ اذ یبدلن منها فی کثیر من الکلام، یعنی در اغلب از اینمی حروف ابدال میشه. مثال در رأس میگی رأس ما قبلش است همزه ساکن، ما قبلش فتحه میگیم راس. بؤس ما هم چی است؟ ضمه بوس. بئر ما قبلش است که اصلا میگیم بیر، به می خاطر که ابدال میشه برادری داره کتش، به می خاطر صورت ازو برش آورده میشه. بارک الله فیکم. فاذا خففت الهمزه ابدلت منها حرف من جنس حركه التي قبلها تبدل ابدا في الساكنه مع الفتح الفا ومع الضم واوا ومع الكسر يا، فتقول راس بؤس بئر. قواعد برام میگه که هم دو همزه کامته که ساکن بود، دویمش اولش متحرک، اگه اولش زبر داشت به الف تبدیلش کو، مثل آمنو اصلش امنو بوده، ایمان اصلش چی بوده؟ ایمان، ایمان شد. اوتو اصلش اوتو بوده، اوتو تبدیل شد. و تبدل هي منهن ايضا في كثير من الكلام، در بسیاری اوقات از تبدیل میشه. نحو قولك الشفاء الهمزه بدل من یا، اینجا ابدال از یا شده است، لانه فعال من شفا یشفی. فهمیده شد؟ دیگه ابدال شده. و تقول کسا الهمزه بدل من واو، از واو ابدال شده، لانه فعال من کسا یکسو، این ثابت شد نه؟ یعنی برادری و اخوت دارن، به مو خاطر شکل از این حروف احیانا برای همزه آورده میشه. و تقول رسائل الهمزه بدل من الف زائده لانه جمع رساله، در رساله. فاعرف ذلك، الى میگو بشناس من حکم هذه الحروف و صورها
و عللها. یا کلش باید چی کنیم؟ بشناسیم. اینجا یک باب کوتاست، بگیریم این باب رم نکتفی بهذا القدر، نکتفی بهذا القدر ان شاء الله تعالی. که کتاب بسیار کتاب مهم است. شما اینجا فهمیدین که حروف عددش چندان است؟ 29 حرف به اتفاق علما و متفق علیه در صورتش که کل حروف به خود یک شکل داره الا چی؟ همزه. همزه یک شکل نیست. چرا یک شکل نیست؟ به خاطری که به 7 وجه عرب ایره بدل کرده است، چی در قرآن کریم چی در کلام. ما در اصول قرائات سبعه چند باب داریم؟ گوش کنیم. باب همزتین از کلمه، باب همزتین از کلمه مثل انذرتهم. در اینجا گفتم که چند قرامت؟ انذرتهم تحقیق، انذرتهم تسهیل مع الادخال، انذرتهم ابدال، انذرتهم تسهیل مع الابدال. این چند همزتین از کلمتن مثل جاء احد، جاء احد، جاء احد. این ابدال. همزه مفرد است مثل یؤمن، یومن. نقل حرکت همزه به ما قبلش، مثال قد افلح، قد افلح المؤمنون. باب وقف همزه و هشام بالای همزه، ملائکه استاد میشه ملائکه، ملائکه. کل ازی به خاطر چی است که به 7 وجه عرب در قرآن کریم در کلام همزه را تغییر دادین. به مو خاطر همزه به خود یک شکل رسمی نداره. به خاطر این تغییراتی که وضع شده بالای ازی، یعنی مو تغییرات باید شکل نداشته باشه. یک دفعه سر همزه میایه، سر الف شکلش، یک دفعه سر واو، یک دفعه سر یا. به خاطر اینمی تغییرات. اینی موضوعات کلی درس امروزی ما بود که ان شاء الله تعالی در دروس آینده موضوعات بسیار مهم را با شما شریک خواهیم ساخت. هذا وبالله التوفيق وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ورتل القرآن ترتيلا.